من صدای ذهن خودم رو شنیدم به قهقهه وقتی منو به کشتن میداد. میگفت ببین چقدر باحاله، تا چشاتو میذاری رو هم خوابت میبره. و من واقعا خوابم میبرد و داشتم 100 و چند تا تو اتوبان رانندگی میکردم. به کورنر سیاوش صوفی نژاد خوش اومدی. از اون بچه‌هایی نبودم که بتونم پشت یه میز بشینم. حالا میخوای اسم مؤدبانه روش بذاری. تن نشستن نداشت. فکر میکنم به همین دلیلم نتونستم هیچ وقت بشینم خودم رو وادار بکنم به این که انقدر اون نوتو بزنم که تبدیل به مهارت بشه و بعد بتونم در این سن لذت ببرم ازش. سیاوش صوفی نژاد معمار، طراح و کارآفرینه. صاحب گالری صوفیاست. به عنوان طراح چرا تو مدیوم‌های مختلف طراحیت رو به نمایش میذاری؟ در کنارش هم مجموعه مستندهای کوتاهی رو داره که توی اونها به عنوان تهیه کننده و میزبان با آدم‌های جذابی میشینه به گفتگو. و مسئولیت تو چیه؟ من باور نمی‌کنم آنچه که فکر می‌کنم منم. دعوتتون می‌کنم که اونها رو هم از کانال یوتیوبش تماشا کنید. خلاقیت ما ارتباط مستقیم داره با تجربه زیستمون. این که تو گفتی همه چیز بود. شما کافیه مثلا یه کاری رو 3 ماه پشت سر هم انجام بدید، دستاوردهای بزرگی در زندگیتون به دست بیارید. پس چرا نمیتونیم انجامش بدیم؟ امروز تو این گفتگو با سیاوش در مورد تعریفش از خلاقیت، همه اینا میرن میافتن تو موتور خلاقه و موتور خلاقه هم همینجوری یه سری محتوا تولید میکنه، پرت میکنه بیرون و بعد تو باور داری که اونی که اومده بیرون تویی. رژیم خلاقه داری؟ یعنی چطوری مدیریت کردنش؟ یه بچه قوله، نادونه، شعور کنترل کردن خودش رو هم داره، بالاتر بردنش. خلاقیت اینقدر زیادیه که با کنترلش کرد که خروجی هامون بهتر بشه. برای چی؟ و مسیری که توی سالهای مختلف با خلاقیت طی کرده صحبت کردیم. ببینیدش، دستشو بخونید، بهش لبخند بزنید، بگید نه من توی اتوبان نمیمیرم، ساکت باش، 2 تا شک به گوش خودم میزنم، بیدار میمونم. این سیاوش داری یه چیزی میگی در تضاد با چیزایی که از بچگی تو گوش ما خوندن. اگر این موضوعات براتون جذابه دعوتتون میکنم تا ادامه این برنامه رو با من همراه باشید. قبل از شروع گفتگو پیشنهاد میکنم یه نگاهی به کپشن بندازی و تمام پلتفرمامون هم دنبال کنی. اینطوری با هم در ارتباط میمونیم. من هیچ وقت نتونستم بشینم یه چیزی رو اینجوری اینقدر تمرین بکنم که توش خیلی خوب بشم. در واقع جزو اون دسته بودم که خب ذهن من خیلی فعال و در واقع نمیتونم حالا اسم خوب یا بد روش بذارم. بالاخره من از اون بچه‌هایی نبودم که بتونم پشت یه میز بشینم. حالا میخوای اسم مؤدبانه روش بذاری یا غیر مؤدبانه، هرچی. بالاخره من تن نشستن نداشتم. فکر میکنم به همین دلیلم نتونستم هیچ وقت بشینم خودم رو وادار بکنم به این که انقدر مثلا اون سازو دست بگیرم، انقدر اون نوتو بزنم که تبدیل به مهارت بشه و بعد بتونم در این سن لذت ببرم ازش. و خب خیلی خوب بود اگر این کارو میکردم، اگه میتونستم. حالا خیلی آدم ها هستن که یه مهارتی دارن، یکی ساکسیفون میزنه، یکی پیانو میزنه، یکی نقاشی میکنه، حالا هر چیزی که شکل مهارت پیدا کرده باشه. اون وقتی که لازم نداره فکر بکنه و فقط داره بدنش، دستش داره کار میکنه، حالا برای ساز زدن یا برای رانندگی کردن یا برای مناجات کردن، هرچی بدنت فقط داره کار میکنه و روتینت رو داری انجام میدی. این روتین اتفاقا بسیار بسیار مناسبه برای اینکه در فرمی که هنوز بیدار و هوشیار هستی، ذهنت در واقع شروع کنه به بیان کردن خودش، بگه که داره به چی فکر میکنه و وقت میتونی کنترلش بکنی. حالا ما بهش میگیم مراقبت یا مراقبه. حالا این روزا موده که مثلا مدیتیشن میکنن، هیچ اشکالی هم نداره. در واقع اونم بهت میگه که بشینی یک فرمی رو که خیلی کار خاصی قرار نیست توش انجام بدی رو بگیری که بیدار باشی و اون وقت ذهنت رو بشنوی که ببینی داره چی کار میکنه. خلاقانه ترین فرم ممکن در همه ما آدم ها قبل خوابمون پیش میاد. شما وقتی که داری میخوابی تمام وقایع و اتفاقات و معانی رو مغزتون شروع میکنه به هم وصل کردن و ازش داستان ساختن و بعد برای شما تعریف کردن. اونقدر خلاقانه این کارو میکنه که میتونه در داستانی که خودت برای خودت تعریف میکنی بترسوندت. تو خواب میبینی خرس دنبالت کرده، میرسه بهت، میخوردت. و کی این کارو با تو کرد؟ ذهن خودت این قصه رو برات تعریف کرد. چجوری پس تو رو شوکه کرد؟ چطوری اینقدر خلاقه که تو با ذهن خودت داری برای خودت قصه تعریف میکنی و 1 دقیقه بعد قرار اون خرسه تو داستان برسه تو رو بخورته و تو رو متعجب کنه، تو رو در واقع سورپرایزت بکنه
تو که نمیدونستی خرسه میرسه بهت، یا میدونستی؟ ذهن خودت داره تعریف میکنه. بعد چجوری میترسی؟ چطور شوکه میشی؟ خلاقیتی که داری در موردش صحبت میکنی آیا تعریف خاصی هم در موردش داری؟ فکر میکنی آیا برای آدم‌های خاصیه یا نه همه آدم‌ها خواب میبینن. من میگم ذهن ما آدم‌ها یک موتور که در حال کار کردن دائمیه و مفاهیم و معانی رو هی ترکیب میکنه، باهاش قصه درست میکنه و برای تو تعریف میکنه. تو خوابت چون در واقع مسلط‌تره به تو و تو دیگه نمیتونی کنترلش بکنی چون ناخودآگاه فعال‌تره، تو خوابت گیر اون میافتی. مثلا تو خوابت میتونی بترسی، بری توی انباری در رو باز کنی و یه چیز وحشتناک ببینی. مگه خواب خودت نیست؟ مگه مغز خودت داره برات تعریف نمیکنه؟ و در بیداری هم همینطوره. در بیداری هم همین اتفاق میفته. شما وقتی بیداری و فکر میکنی مسلطی به ذهنت، هم ذهنت داره برات قصه تعریف میکنه، بهت معنی میده و با اون معانی که به تو میده تو رو بازیت میده، تو رو خوشحال و غمگین میکنه. تو 5 سالت بوده توی یه فیلمی یه کلاه سبز رنگی رو سر یه آدمی دیدی، تو اون فیلم صحنه بعدی اون بچه پدر مادرش رو با تصادف از دست داده. حالا یه روز صبح پا میشی یه کلاه سبزی رو سر یه بچه‌ای میبینی، بدون اینکه یادت بیاد چه اتفاقی افتاده ضمیر ناخودآگاهت میگه امروز روز بدیه، الان یه اتفاق بد میفته، من دلشوره دارم، نگرانم، الان چیز بدی پیش میاد. هیچی هم پیش نمیاد. تو هیچ وقت نمیتونی آینده رو حدس بزنی. هیچ همچین امکانی وجود نداره. فقط ضمیر ناخودآگاه تو دسترسی داره به فایل هایی که خودآگاهت نداره. تو نمیفهمی داره چه اتفاقی میافته. حالا اگه روانکاو بشینه جلو ساعت‌ها تو رو هیپنوتیزمت کنه یا ازت بکشه بیرون، ممکنه بفهمی کلاه سبز رنگ با یه پسر بچه نمیدونم پشت یه ماشین خاطره یک فیلمی در گذشته است. فقط ذهنت بهش دسترسی داره و تو نداری. این ذهن ناقلا پس چیکاره است الان؟ این ذهن کجای توئه؟ و مسئولیت تو چیه؟ داری در مورد یه چیز جالبی صحبت می‌کنی. داری میگی که خلاقیت ما ارتباط مستقیم داره با تجربه زیستمون. ممکنه تو کودکی یک فیلمی دیده باشیم که یک پلانی از اون تو بزرگسالی با ما همراه باشه. بله. و یه نکته جالبی الان به ذهن و هزاران معنی دیگه که هر لحظه داره از جهان بیرونی به تو منتقل میشه و آیا کنترلش میکنی؟ مسئولیت اون چیه؟ باید کنترلش بکنی. تو همینطوری توی فضای مجازی، توی تلویزیون، تو اخبار، تو زندگی روزمره، در معاشرتات همینطور داده میدی به روانت. این داده هایی که به خودت میدی مسئولی نسبت بهشون. من مثلا یه پسر بچه کوچولو دارم که نمیذارم فیلم ترسناک ببینه، چون اگه بذارم شبا دندون قروچه میکنه، خواب بد میبینه. آیا مسئولش نیستم؟ هستم دیگه. اگه اون صحنه ترسناکو ببینه، ذهنش اون تصاویر رو برمی‌داره. هر چند که شاید اون تصاویر ترسناک مثلا توی یه کارتون خیلی هم کودکانه است و بچه‌م هم دوستش داره و میگه بذارید من اینو ببینم، این که ترسناک نیست، من عاشقشم، ولی من میدونم شب ذهن خلاقش اون تصاویر رو تبدیل به صحنه‌هایی میکنه که از کنترل اون بچه خارجه و بچه تو شب میبینم که داره ناله میکنه، دندون قروچه میکنه و ترسیده. اما اگه نذارم اون بازی رو انجام بده، ببینم شب آروم میخوابه. طبیعتا همین کار رو با خودم هم میکنم. یعنی هر روز خدا اجازه میدم یک حجم زیادی از اطلاعات و داده ها به من منتقل بشه. من نسبت به اون داده‌ای که به ذهن خودم میدم مسئولم. اگه میگی مسئولیتم چیه؟ من یک چیزی که در مورد تو برام جذابیت داره، ما الان تقریبا 10 سال همدیگر رو از نزدیک میشناسیم. بیشتر برادر، زمان زود میگذره. بیشتر 10 سال شد. اولین تصویری که از شخص تو ذهن من ثبت شده با عکسی بود که علیرضا میرابریشمی ازت گرفتش و روی بیلبورد رفت. آره. و اونجا من متوجه شدم که یک عقبه هم با مبعث داشتی، توی کارهای مبعث هم دیده بودمت. آره. الان که داری صحبت میکنی، من تو ذهنم این داشت میومد که یک زمانی توی 20 و چند سالگی دائم انگار در تکاپو بودی که این تجربه زیسته رو هی زیاد کنی، توی فیلدهای مختلف ببریش، اینجا باشی، توی این کامیونیتی باشی، سمت مثلا تصویر بری، سمت سینما بری و الان به یک جایی رسیدی که میگی محدودتر کردم و حساب شده تر دارم اینها رو وارد زندگی میکنم. حالا اون تجربه‌ای که در نوجوانی و جوانی پیش میاد که خب در واقع خیلی هم نمیتونی بگید مثلا اون زمان
چه میزان در واقع با نگاه امروزت برات معنی داره. ولی اون روزا در نوجوانی و جوانی به هر حال تجربه کردن همه چیز مختلف، فیلدهایی که دوست داری اتفاقا خیلی هم خوبه. تکلیف تو روشن. مثلا من دوست داشتم خلبان بشم، در حد اینکه برم تو پاراشوتینگ. مثلا سال خیلی قدیم 1376 من فکر میکنم 77 1378 فکر میکنم عضو مثلا فدراسیون هوانوردی شدم، رفتم مثلا سقوط آزاد تجربه کردم. مثلا اگه دلم میخواسته معلم بشم رفتم تجربهش کردم. اگه فکر کردم میخوام نویسنده بشم سعی کردم یه چیزی بنویسم. حالا اون تجربه مختلف. چی بهت اضافه کرده؟ تجربه زیست است دیگه. تجربه زیست است. چه کمکی به خلاقیتت کرد؟ ببین الان با پختگی امروز هم میتونم خیلی حرفه‌ای‌تر بگم، چون من خلاقیت رو سالها پیش درس دادم و از زمانی هم که درس دادم، چه قبل اون چه بعد اون، هی پخته تر میشه. الان دیگه نسبت به خلاقیت من یک روش فکری خیلی مشخص دارم و یک تکنیک هایی دارم که کنترلش بکنم، استفادهش بکنم، اندازش دستم باشه، خوب و بدش رو بدونم. اصلا الزاماً میشه تعریفش رو بهمون بگی؟ آره برات میگم. بذار که سرفصلام خیلی پهن نشه بتونم دسته بندیشون کنم. 2-3 تاشو سرفصل کنیم در مورد اونها حرف بزنیم. یکی این که خلاقیت چیه، مثلا کجای ذهن ما قرار میگیره. 2 این که تعاریف مختلفی که میشه ازش کرد چی باشه. 3 این که میزانی که ما احتیاج داریم بهش چیه. مثلا غذا خوبه، بدنمون احتیاج داره. چه غذایی خوبه، چقدر بهش احتیاج داری. ویتامین B12 خوبه، حالا هر روز بخور مسموم میشی. چقدر خوبه. تکلیفمون رو با معانی روشن بکنیم، چون کلا در واقع فلسفه مفاهیم و معانی بایستی تو ذهن من برای خودم روشن بشه. در مورد هر چیزی باید بتونم تصمیممو بگیرم. من فایل باز تو زندگیم دوست ندارم، از اینکه بخوام یه چیزی رو تو ذهنم باز بذارم و همینجوری باز بمونه پروندهش، کلافه میشم. باید تکلیفم روشن کنم. حالا موضوع الان امروز در مورد خلاقیت داریم حرف میزنیم. اولا که ذهن ما خود به خود خلاق هست. ذهن ما خود به خود هر لحظه داره خلاقانه مفاهیم مقاطی میکنه، ازشون برداشت میکنه. یعنی این یه ماشینه داره کار میکنه دائم. هر چی هم بریزی توش مثل ماشین چرخ گوشت، اینو همینجوری چرخ میکنه، یه خروجی هم بهت میده. حالا خوب یا بد هر چی بریزی توش اون کار میکنه. اصلا بیکارم بذاریش خودش شروع میکنه یه چیزایی رو بلعیدن و دوباره خروجی دادن. شما میخوابی شبا ولی مغزت که بیداره. مغزتون که شبا باز دوباره براتون قصه میگه، شبا براتون خواب میبینه، اون خواب رو براتون تعریف میکنه. همیشه داره کار میکنه، اون احتیاج داره که دائم کار بکنه. میگه خلاقیت چیه؟ خودش داره خلاقانه ترین کارا رو میکنه. من یه وقتای قبل خواب یه انیمیشنایی میبینم که تو زندگیم ندیدم، یه موزیکایی میشنوم که تو عمرم اولین بار دارم میشنوم، ملودیایی میاد تو سرم، فیلای نئونی رنگی همینجوری از تو دهن نمیدونم خرگوشا در میان، بعد ترومپت میزنن میرن. که این تصویرای باحال از کجای ذهن من داره میاد؟ مثلا کاشکی میتونستم اینا رو بکشمشون، ازشون از این گرافیکا استفاده بکنم و بعد خوابت میبره. میخوابی، خواب میبینی، مفاهیمی که تو روز دیدی رو به هم دیگه میچسبونه و تو رو میبره توی داستانی، توش پرواز میکنی، میترسی، نمیدونم آدمی رو میبینی غمگین میشی، خوشحال میشی. این همه اتفاق که برای تو میافته که صبح میشی میبینی حالا خواب خوبی دیدی، سر حال یا خسته اینقدر که تو اون خواب دویدی، بازم کار ذهن توه. این اتفاق تو روزم داره میافته، در حالی که تو فکر میکنی به ذهنت مسلطی هم داره میافته. همین موقع که داری به من گوش میدی، غیر از این که داری میشنوی که داری به من گوش میدی، پس ذهنت میتونی فکر بکنی که کاش این یقش رو صاف کنه. اون ذهن دوم چی کار داره میکنه؟ اون ذهن دوم وجود داره، همیشه داره حرف میزنه اونجا. حالا یک گفتگویه در درون ذهن تو که فعاله و معنی میده و ارزش گذاری میکنه و بعد بر اساس اون حالش خوب یا بد میشه. مثلا احساس غم میکنه، احساس شادی میکنه، احساس اعتماد به نفس میکنه، احساس نمیدونم سرخوردگی میکنه، معنی به وجود میاره، قصه میسازه اون پشت. تعبیر من از ذهن ما، ذهن خلاقه، یک غوله که بچه است، یه بچه غوله، نادونه. اصلا یه غول سبز تصور کن روی شهر کوچولو که داره میخنده، بعد راه میره پوم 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 و این شهر رو زیر پای خودش خراب میکنه. ماشینا رو ور میداره، میخنده، میکشه به دندون پرت میکنه و این ماشینه میاد بخوره
زمین همه آدمو فرار میکنن، جیغ میزنن. اینا دستاوردهای تو هستن در این شهر و این ذهن تو این غول است. غول به خاطر اینکه بسیار قدرتمنده و بچه است، نوزاد غوله برای اینکه نادونه، نمیفهمه، شعور نداره که بدونه اینی که ورداشتی پرت کردی زدی به اون آدم و مردن، خونه رو خراب کردی. این خاصیت ذهن ماست و اگه بگی ما باید با این چی کار کنیم، باید افسارش رو بکشیم، باید کنترلش کنیم. سوال همینه، تو چجوری مدیریتش میکنی؟ ذهن تو زیادی خلاقه. امروز داریم حرف میزنیم، احتمالاً هم اگه صرف از خلاقیت باشه هر کسی میاد یاد میده که چجوری مثلا ذهن خلاق و فعالیت بکنه. اما من شاید بهتر باشه از این منظر بهش نگاه بکنم که این ذهنی که دائما داره با خلاقیت تصویرسازی و داستان پردازی میکنه، کجاش برات مفیده، کجاش نیست، چجوری با کنترل بشه، راهش چیه، تکنیکش چیه. بذار یه مثالی بزنم براتون. یه خر، یه عرابه، یه آدم. اگه با اون کاغذ قلمی که جلوت هست بهت بگم این خر و این عرابه و این آدم رو بکش رو کاغذ، با چه ارتباطی میکشیشون؟ میشه برام بکشی؟ یه خر بکش، یه عرابه بکش، یه دونه آدم. تصویری که با این 3 تا شکل میدی چیه؟ خر وصل به عرابه، آدم سوار عرابه است. خدا حفظت کنه. این تیپیکال ترین چیزیه که میاد به ذهن تیپیکال آدم. ذهن توه. بعضی آدما خره رو بغل میکنن، عرابه‌شون رو خودشون میکشن، بعضی عرابه‌شون رو ول میکنن با خره میرن به صحرا، بعضی خره رو ول کردن، عرابه رو ول کردن، میگن که بذار آزاد بشه تو چمنا غذاشو بخوره، عرابه‌ام نمیخوام پیاده میرم. خیلی آدما خیلی کارا میکنن. ولی عرابه زندگی شماست، خره ذهن شماست و شما هم شمایی که باید اون ذهن رو کنترل کنی. رابطه درست اینه که بشینی رو عرابه زندگیت، این خره رو بهش افسار بزنی، بهش مسیر بدی. قرار نیست این خره بدوه، عرابه زندگی تو رو پشت خودش بکشه، بعدم بیفته توی دره، این عرابه بیفته تو هم آواره بشی، که باید کنترلش بکنی. خره قدرت داره، موتور محرک عرابه زندگیت هست، توان داره مغزت، اما شعور کنترل کردن خودش رو هم داره. اگر داشت که خیلی عالی بود. من هر تصمیم میگرفتم عملی میکردم. من میدونم این سیگار کشیدن بده، فردا دیگه نمیکشم. چرا آدم سالهای من که نه، ولی خیلی آدم چرا سیگار میکشین؟ چرا اصلا میدونی مثلا فلان چیز برات بده انجامش میدی؟ چرا کنترل نمیکنی؟ میگه خب برای این که دیگه حالا دلم میخواد دیگه، مثلا نمیتونم، هوس میکنم. چرا پس نمیتونیم کنترلش کنیم؟ اگر میتونستیم کنترلش کنیم چقدر خوب بود. چقدر میتونستیم مسلط‌تر عرابه زندگیمون رو هدفمند پیش ببریم. شما کافیه مثلا یه کاری رو 3 ماه پشت سر هم انجام بدید و دستاوردهای بزرگی در زندگیتون به دست بیارین. ساده ترین کارا، از حفظ کردن یه رژیم غذایی گرفته تا حفظ کردن یک روتین ورزشی، تا حفظ کردن یک روتین مطالعه، تحقیقاتی، پژوهشی، درس خوندن. هر کاری رو شما مداوم انجام بدی که برنده میشی. پس چرا نمیتونیم انجامش بدیم؟ ذهنمون میپره، هی میره این ور اون ور، هی بازی‌های جدید درست میکنه. نمیتونم، خسته شدم، ناامید شدم، نمیرسم، مغزم نمیکشه، یا هیچ چی نیست. تو با یادش بگی، تو انجامش بدی. هر آدمی تو زندگیش نهایت خودشو کشته باشه از چند درصد مغزش استفاده کرده؟ انیشتین از چند درصد مغزش استفاده کرده؟ شنیدی؟ 5%، 3%، 8%. حالا یه چیزی کسی گیر نده نه من مطالعه کردم 7.5% بود. آقا هرچی شما میگی، ولی به هر حال 90% مونده دیگه. خب اگه تو 1% از مغزت بیشتر استفاده بکنی به کجا میرسی؟ چرا پس این روتینه رو اگر باید حفظ بکنی و بتونی دستاوردهای بهتری از خودت بگیری نمیتونی؟ اونی که میخواد 1 ثانیه 100 متر رو تندتر بدوه، 1/100 ثانیه تندتر بدوه که قهرمان جهان بشه، احتیاج داره به یک روتین که هر روز صبح سر 1 ساعتی پاشه، اون ورزشا رو بکنه، اون تمرین‌ها رو بکنه، اون رژیمو حفظ کنه، هر روز 7 شب بخوابه. 3 روز میخوابی، ساعت 7 شب سوم میخوای کار دیگه بکنی. کجای این ذهن رو نمیتونی کنترل بکنی که میبرتت این ور اون ور؟ کجاست که بهت حال خوب و بد میده؟ کجاست که بهت احساس مقایسه میده؟ ولت نمیکنه، دست از سرت بر نمیداره، هیچی نمیشی؟ نه بابا ولش کن، اصلا نمیتونم، خسته شدم، این حالا نه اون خوبه من بدم، من باید اون بشم. ولت نمیکنه. ارزش گذاری، مقایسه هی میچرخونتت و کلافت میکنه. احساسات مختلفی بهت میده که تو فکر میکنی اینا احساسات توئه، ولی واقعا چقدر اینا احساسات توئه؟ اینا دستاوردهای حرکت ذهنته. داری میگی که برای خلاقیت
ما ورودی ذهنمون رو اول از همه مدیریت کنیم. بله. و بعد بیایم آگاهانه اون ذهن ناخودآگاهی که دائم در حال خلق کردنه، بیایم نگاهمون رو ببریم سمت اینکه این مثل ماهیچه میمونه، با یک روتین تمرینش بدیم، آماده ترش کنیم برای اینکه خروجی هامون بهتر بشه، یا برای چی؟ والا من باید پاشم الان از پشت این میز برم میکروفون رو ول کنم، چون تو عالی گفتی. این که تو گفتی همه چیز بود. این جمله که الان گفتی تو پرانتز با طلا باید نوشتش، تمام شده رفت. تو گفتی. حالا این مفاهیمی که من جمع‌بندی صحبت رو کردم. فقط میخوام ببینم خودت چه کار میکنی. بله، من سال هاست مراقبت تمرین میکنم که بتونم حواسم باشه که دارم به چی فکر میکنم. من باور نمیکنم آنچه که فکر میکنم منم. یعنی چی این حرف؟ یعنی که هرچی که تو فکر میکنی تو نیستی. کی گفته که هرچی از ذهنت میگذره تویی؟ این بازی ذهن توه، گفتگوی درونی ذهن توه. من تو یه نگاه به اون آدم نگاه کنم، این لباسش قشنگ نیست فلان اینجوری اونجوری. کی گفته؟ من نمیشناسمش، باید بشناسمش، باید بشینم باش چای بخورم، فکراشو بشنوم، قصه زندگیشو بدونم و بعد بهش نظر بدم. چرا ذهن من به خودش اجازه میده اون موهاش اونجوری بود فلانش اینجوریه؟ برای اینکه ذهن من به خودش اجازه میده که هر لحظه مثل اون ماشین است که داره سعی میکنه خروجی بده. بسیار مغرور ذهن آدم، خیال میکنه که این جهان تعجب برانگیز، این جهان با شکوه رو، این کائنات رو تو این یه ذره جا قرار بفهمه، تحلیل بکنه و خروجی بده، بایگانی بکنه. خب فهمیدم کائنات که اینه، قربونت دیگه چی؟ خورشید چیه؟ بچو دیگه انفجار هلیوم در سطح خورشید، هر لحظه انفجارهای هلیومی. انفجارهای هلیومی هر لحظه در سطح خورشید چند انفجار هلیومی نمیدونم چی حالا انفجار، ببخشید باز دوباره انفجار هلیومی نبود، انفجار فلان بود، هر چی. خورشید چرا خاموش نمیشه؟ چرا تعجب نمی‌کنی؟ چرا دیوانه نمیشیم از این جهان با 36,000 میلیارد سلول بدن تو رو ساختن؟ ببخشید 35,000 میلیارد. آخه کشتنمون انقدر که یه جایی من حرف زدم 3,000 تا کامنت فقط در مورد نیکون یارو چینی بود یا ژاپنی بود، هیچی از خودم در آوردم. مهمه حرفو بچسب بابا. چای را بنوش، فنجان را رها کن، ول کن. اگه مفهوم خوبی به دردت میخوره ورش دار، اگه نه ولش کن. اینه که منم به وسواس انداخته هر لحظه خودم رو ادیت کنم. اصلا عجیبه دیگه، این همه سلول، این همه مولکول بدن من و تو رو ساختن و ما زنده ایم بر این کره خاکی. وقت این میز چوبی هم اینجا از همون مولکول‌ها و اتم‌ها ساخته شده، منم از مولکول و اتم ساخته شدم و قانون بقای جرم میگه که چیزی به این کره خاکی اضافه و کم نمیشه، فقط تغییر میکنه. یعنی عمر بدن من و تو به اندازه عمر بیگ بنگه. یه ذره تعجب کنیم، ولی تعجب نمی‌کنیم، از هیچی تعجب نمی‌کنیم، اصلا چرایی نداریم. چرا خورشید تموم نشده این همه سال؟ چرا من یک کلاس خلاقیتی تو دانشگاه داشتم، به بچه‌ها میگفتم مثلا 30 تا دونه چرا بنویسید. چرا؟ بعد یه سوال پشتش در فکر کنید چی سواله برات تو زندگی، و بعد می‌بینی ذهن‌ها چقدر آلوده به علم، آلوده به دانستگی و خیال میکنه که همه چی میدونه. تعریفایی که داریم تعاریفه و بعد فکر میکنه که من میدونم، پس دیگه سوالی به ذهنم نمیرسه. 7 تا مینوشت میگه استاد دیگه سوالی به ذهنم نمیرسه. میگه سوالی نداری تو جهان به این عجیبی. سیاوش داری یه چیزی میگی که واقعا در تضاد با اون چیزایی که از بچگی تو گوش ما خوندن. دائم به ما گفتن تو باید یه لیبلی رو بچسبونی به خودت، اسم، شغل، نمیدونم بچه فلانی بودن، دین، اهل کجا بودن. خب راهکار عملی خودت چی بوده که تونستی با این کنار بیای؟ نه من فقط تو این مکاشفه دارم. کار ما نیست شناسایی راز گل سرخ، کار ما شاید این است که در افسون گل سرخ شناور باشیم. من فقط شناورم در این مکاشفه. الان از تو بپرسم که به من بگو کی هستی، بدون این که بگی اسمت چیه، جنسیتت چیه، بچه کی هستی، چی خوندی، بچه کدوم کشوری، بچه. نمیتونی بگی من یک ایرانی مغروم، یک اردیبهشتی فلانم. جفتمونم اردیبهشتی. نه من نیستم اردیبهشتی مغرورم، نمیدونم من یه مردم، من یه نمیدونم ایرانیم، من هیچ کدوم اینا رو هم نداری، اینا رو ازت پس بگیرم. اون وقت میگی کی هستی؟ به من بگو کی هستی، اگر که از اسمت، از خانوادت، از جنس، چون همه اینا میتونست فرق بکنه. تو یه جای دیگه به دنیا بیای
میتونستی فامیلیت یه چیز دیگه باشه، میتونست اسمت یه چیز دیگه باشه، میتونست جنسیت یه چیز دیگه باشه، ممکن بود یه رشته دیگه رو خونده باشه. اینا هیچ کدومشون تو نیستی. فرزند این، مادر اون، پدر این نباشی. اون وقت تو کی هستی؟ من خب فکر میکنم از اون منظری که سوالاتم رو ترک کردم دنبال بکنم که حرف در واقع به ثمر برسه و بازی کردن با کلمات که قصد نیست، چون وقت عزیزایی که گوش میدن رو نمیخوایم که تلف بکنیم و خودمون رو اینجا مطرح کنیم. خیلی وقتا میبینم آدم‌ها حرف میزنن فقط برای اینکه بگم من هستم، وجود داشته، میشه گفتم، و خب تو وقت مردم نمیتونی خرج کنی برای اینکه به یاوه گوش بدن. من سعی میکنم اگر چیزی از ذهنم میگذره تقسیم کنم با شما، ولی با یک نظمی که اگر سوالی برات مطرح میکنم که ممکنه بعد از این بهش گاهی فکر بکنی در زندگیت، اون تأثیری که فکر میکنم مثبت رو گذاشته باشه. پس ازت میپرسم، میگم که اگه غذا خوبه و تو غذا میخوری برای اینکه زنده بمونی، چه میزان غذا میخوری و چه غذاهایی برات خوبن؟ پس داده هایی که از بیرون به ذهنت منتقل میشن هم در کنترل تو باید باشن. تو چی میبینی، میشنوی، میخونی در طول یک روز؟ چه مقدار و تا کجاش به دردت میخوره؟ مثلا اگر کارت هنره یا حقوق میخونی یا ادبیات یا نمیدونم آشپزی میکنی، خب چقدر از زمانت در طول روز، حتی اگر تو اینستاگرام و فضاهای عمومی داری میچرخی، چقدرش در مورد این فضای حرفه‌ای داری اونو میخونی، تحلیل میکنی، دنبال میکنی، ازش چه برداشتی میکنی؟ چجوری میتونی بعد از این مدت نقد کنی که چی خوب بود، چی به دردم میخورد، چی نمیخورد، کدومو دنبال بکنم؟ همینطوری کلی هر کی هرچی بذار جلوت میخوری؟ الان کاهو میخورم چون خوبه، الان کرفس میخورم چون لاغر میشم، الان استیک میخورم چون پروتئین لازم دارم، الان یه دونه دسر بخورم که بهش رو ببره، الان چای میخورم چون هرچی بذارن جلومون برمی‌داریم. حداقل اگه با بدنمون این کارو نمی‌کنیم، با ذهنمون هم این کارو نکنیم. همه اینا میرن میافتن تو موتور خلاقه و موتور خلاقه هم همین جوری یه سری محتوا تولید میکنه، پرت میکنه بیرون و بعد تو باور داری که اونی که اومده بیرون تویی. اینش سخته. اگه بیخیال چی بگی این که داره از ذهنم میگذره الزاما من نیستم. مگه اگه تو خواب ببینی تو خواب زدی یکی کشتی قاتلی؟ اگر در بیداریت از ذهنت بگذری که این یارو بدم میاد که میخوام بزنم بکشمش، مگه تو قاتلی؟ ذهنتو داره با یک برداشتای یه تحلیلی میکنه، خروجی میده. حالا اون لحظه خشمگین باشه اینو میگه، اگه من یه دونه چیزکیک بخوره یهو ممکنه مثلا آدمه رو ببخشی. این ذهن تو، این تو نیستی. رژیم خلاقه داری؟ یعنی این که میای مدیریت میکنی، گفتی مدیریت میکنی، حالا میخوام یه چیز دیگه بپرسم. عجب کلمه باحالی گفتی. رژیم میری سراغ این رژیم که ذهنی دارم. خلاقه، حالا من به نظرم خلاقیت اینقدر زیادیه که با کنترلش کرد. من اصلا دنبال خلاقیت بیشتر نیستم. ذهن من انقدر واسه خودش کار میکنه، شعر میگه، قصه کودک مینویسه، انیمیشن طراحی میکنه، فیلم میسازه، داستان تعریف میکنه، نسبت به هر چیز که راستش بخوای من اصلا دنبال خلاقیت بیشتر نیستم. دنبال خلاصه کردن، کم کردن و به یک دستاورد ارزشمندتری رسوندنش هستم. این که حالا هر چیزی خروجی ذهن، اگر به این نگاه کنی که الان هوش مصنوعی موتور خلاقه عجیب و غریبیه، چه احتیاجی به ذهن من هست. تا پس بری روز من دیزاینر بودم، الان موتور هوش مصنوعی تازه در شروع کار. 5 سال دیگه ببین چی کار میکنه، 10 سال دیگه ببین چی کار میکنه دیگه. چه احتیاجی به یک دیزاینر، همین ماشاءالله همه چی رو با همه چی قاطی میکنه. تو بگو هخامنشیان نیویورک استایل یک دیزاینی بهت میده کیف کنی، درسته؟ یهو 2 تا استایل رو با هم دیگه قاطی کن ببین چی میشه. خیلی هم باحاله، میتونی همونو برداری دیگه. اصلا دیگه چه خلاقیتی میخوای؟ اون که بدون کمک ذهن تو داره کنترل میکنه خودش رو. ولی مشعل تو داری بهش میدی که روشنش میکنه دیگه. حالا بجنگی مرش، ولی بالاخره 5 سال 10 سال 15 سال 20 سال میگذره، ببینین چقدر پیشرفت میکنه. حداقل از 90% ذهن‌هایی که دارن اون کمک رو میکنن و انسانی هستن، شاید اون خروجیش حتی بهتر بشه. خب ولی بله، قبول میکنم به هر حال شعری که بخواد چت جی پی تی بگه شعر انسانی نیست، من میپذیرم. ولی به هر حال خلاقیت داره با اون سمت میره که خودش داره خودش رو به صورت در واقع هوشمند پیش میبره. پس من نقشم چیه؟ من فکر می‌کنم جهان آینده جهانیه که با آدم‌های خیال باف و همون هپروتیایی که قبلا میگفتم به درد نمیخوره خیلی بیشتر احتیاج داره. چون اون کاری که آدم‌های هوشمند و خیلی پرمهارت انجام میدادن، الان
هوش مصنوعی به جاشون انجام میده. هوش مصنوعی به جای وکیل برات لایحه مینویسه 99% بهتر از وکیل انسانی. و حالا دیگه اون چیزی که اون نمیتونه انجام بده خیال بافی کردنه، رویا پردازی کردنه، هپروتی بودنه. اما اگر تو قراره که این نقش رو برداری در زندگیت و خلاق باشی، باید کنترلش بکنی، باید ببینی که چی به خودت میدی و قراره که چی از خودت پس بگیری، یعنی کنترلش بکنی در بیداری و در خواب. یه دوست روانکاو دارم، یه جمله به من گفت، خیلی جالب بود. وقتی شنیدم بلند شدم چند قدم راه رفتم. گفتم بهش که من خیلی کم پیش میاد خواب بد ببینم. نمیبینم. من خواب بد نمیبینم. برای اینکه همیشه در زندگیم، حتی فیلم ترسناک من بچگیم نگاه نمی‌کردم. من مرض دارم یه کاری بکنم که وقتی تنهام تو تاریکی بخوام بترسم، من یکی تو اتاق بگردم یه دست میاد از زیر تخت بهم میگیره. نمی‌کنم. اصلا کار ترسناک نمی‌کنم. فیلم ترسناک نمی‌بینم. کار ترسناک حالا خودم مجاب کردم، پاراشوتینگم بهت گفتم اول صحبت رو میگی پس اون چی بود. آره بالاخره خودم تصمیم بگیرم بخوام برم از یه ارتفاعی بپرم، خودم تصمیم گرفتم. ولی اینکه در یک حالتی خیلی معصومی ذهن نازنینم رو رها کنم در معرض این اطلاعاتی که حالا هر چی میخواد باشه بیاد تو ذهن من، بعد بخوام باش بترسم یا نگران بشم یا دلهره و اضطراب داشته باشم، نه لزومی نداره. برای همین اصولا همیشه اینو از سن خیلی کمم هم هیچ علاقه‌ای نداشتم بخوام با خودم این کارو بکنم و تا امروز روزشم ذهنم اینجوریه که میجنگم و نمیپذیرم که مثلا خوابم بعد تموم بشه. یعنی ذهن من اگر که مثلا یکی داره با تبرش میاد بزنه وسط من، وسط رو اون تبره مثلا یا با پلاستیکی بشه یا دسته بشکنه یا از اون پشتش بیفته زمین. چون ذهن منه دیگه، من دارم قصه رو تعریف میکنم. قرار نیست من بشینم که تو با تبری که خودم از خودم تعریف کردم بزنی منو نصف کنی و من دردشو بکشم صبحم پاشم ببینم نمیتونم برم سر کارم. پس خلاقیت من تو خوابم هم کمکم میکنه. ولی یه بار توی خوابی که خیلی کم پیش میاد من خواب ترسناک ببینم، خیلی کم پیش میاد، آقا یه خرسی توی جنگلی افتاد دنبال من و من فرار کردم و بعد یک سراشیبی رو انتخاب کردم، از اون دویدم پایین و خرسم تندترم من اومد پایین. من رسیدم پایین سراشیبی، به جای اینکه یه رودخونه یه چیزی یه جایی باشه من رد گم کنم، رسیدم به دیوار بسته و برگشتم، خرس رسید به من گرفت منو خورد. خیلی درد داشت، خیلی وحشتناک بود. بعد به این دوستم گفتم که آره این خرس منو خورد تو خواب و من هیچ وقت خواب بد نمیدیدم. گفت جایی که خلاقیت تمام بشه رویا تبدیل به کابوس میشه. و آره تو رویا میبینی ولی اینقدر این جهان ماشینی، جهانی که تو رو از طبیعت دور کرده، جهانی که دائم داره تو رو اندازه گذاری و ارزش گذاری میکنه، جهان سخت و بیرحم و ترسناکی شده، اینقدر خبر بد 24 ساعته داری میشنوی که جهان در واقع ذهن تو رو پرورش میده که ببرنت سمت جاهایی که خیلی خوشایندم نیست. ذهنت تو رو هول میده، ذهنت تو رو دادگاهی میکنه، ذهنت اول دیگران دادگاهی میکنه، دادگاه بیکار میشه، مثل سلمونی که بیکار سر خودشو میتراشه، میگه خب بیا بیکاریم قربونت، بیا اینجا بشین حالا تو رو محاکمه میکنیم، تق بیا برو زندان، بیا برو اعدام شد، تو اصلا لایق زندگی نیستی. هر لحظه اینو بهت میگه، به همه میگه، به موفق ترین آدما میگه، به هم آدما که خیلی در نمیدونم چیزای درخشانشون هم هستن، یه لحظه خودشون رو ول کنن میبینن ذهن یقشون گرفته، میگه همه اینا به درد نمیخوره، بریزشون دور توی متقلبی. داستین هافمن میگفت هنوزم نمیدونم اسکارم فکر کنم گرفته، حالا چند تا یا یکی دو تا یا نگرفته، ببخشید هرچی. داستین هافمن میگفتش که هنوز، شاید هم داستین هافمن نبود، آلپاچینو بود، بلم کنید، حالا یکی میگفتش که داستین هافمن بود، میگفتش که هنوز فکر میکنم وقتی میرم سر صحنه فیلم برداری الان کارگردان و این تیم میفهمن که من بازیگری بلد نیستم و بیرونم میکنن. میدونی که تو روانشناسی بهش چی میگه؟ چی میگه؟ ایمپاستر سیندروم. یه سندرومیه که آدم همیشه فکر میکنه کمه، قلابیه، الکیه، تو همه دارن اکثر آدمای موفق همه دارن. همه فکر میکنه، هر آدمی میگم همه ما ذهن داریم، همه ما یک بار در زندگیمون فکر کردیم یکی بزنیم بکشیم. برای همینه که راسکولنیکوف داستان جنایت و مکافات
تأثیر میذاره و تبدیل به یک اثر با شکوهی میشه، جاودان میشه. چرا؟ چون هر کدوم ما باش همزاد پنداری کردیم، در درونمون فکر کردیم بریم بزنیم با تبریکی بکشیم و یکی فقط به عنوان هنرمند جرأت کرده اعترافش بکنه. همه دارن دیگه، همه ذهنای، همه چیزای متنوع مختلف خوب و بد که میخوای تعریف روشون بذاری از ذهن همه ما آدما گذشته در زندگیمون چند بار، یک بار بالاخره. میگم در واقع ذهن ما نیستیم. ذهن ما در واقع یه موتوریه که داره کار میکنه، داده های بیرونی رو میگیره، تحلیل میکنه، خروجی میده. حالا تو حواست باشه چی بهش میدی و حواست باشه که خروجی این ذهن چیاست، تأثیر چی براش این رو در واقع باعث شده، تو دلت میخواد خروجیش چی باشه، چیا بهش بدی، با چه زمان بندی، با چه حجمی خروجی بهتری میگیری. این مراقبت کردن دیگه، مراقبت کردن از ذهن. حالا هر شکلی میخواد پیدا بکنه. صحبتش یه نکته جالب بر من داشت، اون همین که نقل قول کردی از اون دوست روانشناست که میگفتش که زمانی که خلاقیت ته بکشه به کابوسه میرسی، رویا تبدیل به کابوس میشه. اگر نه تو خلاقانه اون لحظه برمیگشتی، یه راهی پیدا میکردی، از دست خرسن فرار میکردی. خب من یه سوال دارم، آیا بعدم بهم گفت احتمالاً خیلی خسته بودی. گفتم ذهنت میخواسته استراحت کنه. ذهنم اینقدر خسته بوده که دیگه جون نداشته ادامه بده. بار داده اون لحظه. آیا کس خاصی، پروژه خاصی، چیز خاصی هست که تو دائم دنبال کنی تا به این بنبسته نرسی؟ ایده های جدید سرازیر شه توی ذهنت، تو ناخودآگاهت؟ من برعکس واقعیتش، من ایده های خیلی زیادی دارم که کنترل کردنشون، کم کردنشون، انتخاب کردن از بینشون میشه مسئله‌ام در زندگی. اینکه از بین همه ایده ها کدوم بهتره برای انجام دادن، از بین همه این فکرها کدوم ارزش دنبال کردن رو داره. چون فکر استاندارد خاصی برای خودت تعریف کردی، میاری آگاهانه میذاری جلو، انتخاب میکنی، نوت برمیدارم. مثلا من آره حالا که میگی اگه گوشی همراه منو باز بکنی، مثلا یک نوتی دارم که اسمش ایده و مانیفسته. فکر میکنم از مثلا 10 سال پیش تا الان توش همینطور نوت‌های مختلفی نوشته شده، هر کدومشون چند کلمه است که خودم اگه بخونم درصد زیادیشون یادم میاد که منظورم چی بوده. بعضیشون حتی فراموش میشه که این کلمه رو برای چی نوشتم، ولی 90% بیشتر یادم میاد که این مثلا قصه چی بوده، چی رو میخواستم بگم که اینو برای خودم نوشتم. هر چند وقت بهشون مراجعه میکنی؟ کجاها بهشون مراجعه میکنی؟ مراجعه میکنم واقعیتش، چون مدیای بیان کردنشون باز دوباره صورت مسئله بعدیه که این رو بایستی تبدیل کنم به داستان، اینو باید بکنمش فیلم کوتاه، اینو باید بکنمش انیمیشن، اینو باید بکنمش فرش، اینو باید بکنمش آبجکت، اینو باید بکنمش متن. بایستی چجوری بیانش کنم اینها رو. در واقع یه فکرای من، یه هر حال یک انسان زنده هم که تا وقتی زنده هم میخوام فرصتم رو برای بیان کردن چیزی که به ذهنم رسیده استفاده بکنم و حالا نقش هنرمند و یا مثلا طراح رو در واقع برای خودم در زندگی برداشتم و دارم با اون مفاهیم رو سعی میکنم تبدیلشون بکنم به یک ابژه که به دیگری بگم. بعضیاشون آسون تبدیل به ابژه نمیشن. من خب طراحم، اگر نویسنده بودم خیلی راحت بود، میتونستم بشینم همشون رو بنویسم، بگم به زبان ساده انسانی، بگمشون، قصهشون کنم. ولی خب خیلی از این مفاهیم رو اگر بخوای تبدیلشون بکنی به دیزاین، به آبجکت، به نمیدونم به آرت، یه خورده آسونم پیش نمیره و باید راه خوبی براش پیدا بکنی. وقت تمرینت یا فکرت یا چه میدونم نوآوری ذهنت اینه که فقط راه بیانش رو پیدا بکنی. من مفاهیم زیادی تو سرم هست. چی میشه که یکی از این مفاهیم، یکی از این ایده ها رو میگه که من اینو باید تبدیل کنم مثلا به مدیوم فیلم، مستند، داستان؟ چطوری این رو انتخاب میکنی؟ مثلا یه سوال عمیق‌تر و مهمتر، به عنوان یه طراح چرا توی مدیوم های مختلف داری طراحیت رو به نمایش میذاری؟ دیگه ببین ظرفیت اون ایده هستش که تو رو هول میده. حالا الزاما نه، من نمیخوام بگم من یک طراح هستم. من اگر جرأتشو داشتم در نوجوانی در خانواده‌ام میگفتم میخوام برم ادبیات بخونم، شاید
عشق اولم در زندگی ادبیات بود. دوست داشتم بنویسم و خیلی وقت دلم میخواسته که در واقع از مدیوم سینما استفاده کنم. اصلا سینما رو خیلی دوست داشتم برای گفتن. ولی خب به هر حال در زندگی که محدوده و زمان که محدوده، مجبوری یک مسیر رو انتخاب بکنی و تو اون مسیر پا بذاری و نمیتونی هر روز این شاخه به اون شاخه بکنی، هی تجربه جدید بکنی. برای همین در نوجوانی و جوانی خوب آدم اگر چیزهای مختلفی رو به عنوان علاقه و اشتیاق در وجود خودش دیده، یه سری بهشون بزنه تا تکلیفش روشن بشه و یکیشون انتخاب بکنه، چون به هر حال بی نهایت مسائل و مفاهیم مختلف وجود داره و آدم دوست داره که اگه بخوای همینطوری باز بمونی و اگر عمر نامحدود بود، ممکن بود خیلی ویلون تر از این باشه ذهنمون. حداقل فکر میکنی عمر داره میگذره و من باید تصمیم بگیرم و یه خروجی اثری از خودم بذارم و اون وقت اون باعث خلاقیتت میشه. اصلا محدودیت باعث خلاقیت میشه، همیشه هم همینطور. من سر کلاس خلاقیتم در رو میبستم، گاهی میگفتم همینجا با هر چی که تو این اتاق وجود داره پروژه پایان ترمتو ببند. ظاهرا سخته ولی از اون طرفم خب تمام میشه راحت. یهو سر کلاس میبینی نمرتو گرفتی و لازم هم نیست بری پول خرج کنی، بری مقوای فلان بخری که اون ماکت رو اونجوری با پلکسی بسازی. دیده بودم بچهای من رفتن سر کلاس از تو سطل آشغالی مقوایی پیدا کردن، اون که نخ سوزن تو کیفش داشت برای اینکه اگه دکمه افتاد بتونه بدوزه و با اون بخشی از پرزنتشو از نخ سوزن استفاده کرده بود و خلاقانه است. قرار نیستش که هزینه کنی توش، که ایده خلاقانه حتما اون پرزنتیشنش دیگه اونجا در واقع اونقدر مهم نیست. یه ملودی خیلی عالی رو میتونی با دهانت هم بزنی. حالا اگه یه ارکستر سمفونی رو داشته باشی بخواد اون اجرا کنه عالی میشه، ولی ملودیه که ملودیه، تو میتونی ملودیشو، ملودی فلان سمفونی مهم هم میتونی با دستت و دهانت الان بزنی. ملودیه که خیلی خامتر از اون هم میشه پرزنت بشه. دو نکته جالب تو صحبت الانت بود بر من، اینکه این ماجراجوییه به تو کمک میکنه که زمانی که محدودتر میشی بتونی از هر چیزی استفاده بهتری بکنی. 100%. چقدر خودتو هنوز یادگیرنده میدونی؟ چقدر دنبال یاد گرفتنی هستن؟ چون من ناظر بیرونی فکر میکنم سیاوش هنوز در حال مکاشفه است، در حال دنبال کردن علایقشه تا چیزهای جدید یاد بگیره یا حتی توی چیزهایی هم که بلده بتونه عمیق‌تر و تاثیرگذارتر بشه. ببین من زندگی رو یک جشن باشکوهی میبینم که بهش دعوت شدیم. ممکنه ما در زمان بندی، در جغرافیایی به دنیا آمده باشیم که فکر بکنیم این حرفا زیادی شیرینه و عمومیت جامعه در واقع میگن نفست از جای گرم در میاد که داری این حرفا رو میزنی و خب مگه میشه آدم غمها رو نبینه، رنجها رو نبینه، اتفاقات تلخ رو نشنوه، نبینه و ازش آسیب نبینه و ازش غمگین نشه؟ اون حقیقت داره سر جای خودش، ولی ببین این دائما غر زدن که همه چی بده، همه چی بده، همه چی بده هم به نظرم خیلی منطقی و واقعی نیست. حتی عملکرد آدم هایی که بهت در واقع ایراد میگیرن که نفستون از جای گرم در میاد، چرا نشستین از این حرفا میزنین، بیایم بریم به فلان مصیبت برسیم، میبینی که اونا هم پایمردی رو که ادعا میکنن ندارن. 6 ماه بعدش میبینی که طرف تو مثلا به خلوت میرود، بالاخره همه کار داره میکنه و فلان. بدی گفتنش خیلی آسونه که به دیگری اتک کنی، حمله کنی که تو دغدغه نداری من دارم. این حرفا که نیست. هر کسی به اندازه خودش به هر حال رنج میبره از فضای عمومی که به هر حال ناراحت کننده است. اما غیر از این که همه این معانی رو میفهمیم، خودمونیم رفیق. این زندگی که تو توش داری، ته پایین شهر با یه ماشین قراضه داری میری، پراید مثلا لکنته‌ای داری زندگی میکنی و یه حقوق فلانی هم داری و زندگی هم داری حالا میگذرونی. این زندگی خیلی بده، میدونم. آره در مقایسه میگی اون بنز داره من پرایدم فلان، اون چیه. ولی رفیق یه دقیقه وایسا فکر بکنیم.
همش چند صد سال بریم عقب‌تر، شما لوی 16 لوی 15 رفتی کاخ ورسای، توالت نداره توش. ورسای تو نقاشی همه پشمینه پوش، همه چرچو سرده. تو ته فلان جاک اگر میتونی خونتو گرم بکنی وضعت از لوی چندم بهتره ها. خودمونیم. نه نیست، هست. به خاطر اینکه اون بدبخت، من دیدم که یه دونه در مخفی بود که این بیچاره باید میومد مثلا میرفت اون لباسا رو میپوشید، خیلی شاهانه به خواب میرفت در حضور چشم تعدادی از درباریان که افتخار مثلا به خواب رفتن و از خواب برخاستن لویی مثلا پادشاه فرانسه رو دارن در کاخ ورسای. به وقتی که میرن بیرون، این بدبخت از اون تختی که ارتفاعش هم خیلی بلند، قلب بزنی بیفتی پایین میمیری، دست پات میشکنه. میای پایین یه در مخفی هست، میری توی اتاقی که مثل آپارتمان کوچیکه، چون اونجا رو میشد گرم کنن. این سقف بلند رو نمیتونستن گرم کنن، یارو داشت یخ میزده. اون تو راحت تر بوده، میدونی. صبحم باز دوباره باید میخزیده، میومده توی این لباسا میکاپ میکرده، اون لباسا رو میخوابیده میپوشیده که بعد درباریان بیان تعدادیشون هم افتخار بیدار شدن شاه رو داشته باشن ببینن. خب بینواج زندگی داشته. 16 تاشون که میبینی نمیدونم این مشکل اون مشکل، اون گردنش رو زدن. اونی که نمیدونم مثلا اینو با یه کسی بهش گفتن ازدواج کن که اصلا دوستش نداشته، اون که عاشق زنش بوده زنش دوستش نداشته، درش بسته رفتن. نگاه کن ببین کی خوشبخته. اصلا تو فرعون مصر، بابا جان، تو واسه خاطر یه دندون دردی که میاد کله‌تو سوراخ میکرد، میگفت اجنه رو میخوام از تو سرت بیاریم بیرون، تو فرعون بودی. حالا تو وان شیر میشستنت، میومدی بیرون پشا میخوردنت، حالا 2 نفرم تو رو باد بزنن. کی گفته که زندگی او راحت تر از توه؟ تو همینقدر که یه شیری رو باز میکنی آبی از توش میاد بیرون که تصفیه شده است در طول تاریخ، که این فرصت به تو داده شده در این برهه زمانی زندگی بکنی. تو 500 سال قبلتر یا 2000 سال قبلتر یا 2000 سال تو غار که به دنیا نیامدی. به هر حال جهان هستی به تو فرصت زندگی کردن داده. تو مولکول و اتم رو بهت یک شعور داده که یک بار که برمیگردی در این فرم، در این هیئت، بتونی فکر بکنی و بفهمی. وگرنه تو هم مولکول و اتمی مثل هر چی که دور و برته. حالا یک چیزی بیشتر بهش داده شده، اسمشو بذار زندگی، اسمشو بذار روح، اسمشو بذار جان، اسمشو بذار. و تو شعور داری، درک میکنی، میفهمی. این مولکول و اتم فقط سنگ و میخ و چوب نیست. این فرصت چقدر میارزه رفیق، چقدر میارزه. بشینیم قور بزنیم بگیم که من از زندگی بدم میاد، از تو که داری میگه قدر زندگی رو بدون بدم میاد، از هر چی که میخواد به من بگه موفق باش، حالت خوب باشه، حالم به هم میخوره چون همتون دارین دروغ میگی فلان. نه عزیزم، نه. این یه فرصته. تو حتی اگه فرعون مصر هم بودی، زندگیت از اینی که الان اینجا داری سخت‌تر بود. یه آسپرین نبود. یه نصف نویسنده‌های معروف اروپا به خاطر سل مردن. سل مگه چیه؟ یه دونه بیماری عفونیه که خیلی راحت میتونستی کپسول بخوری، یه پنیسیلین بزنی زنده بمونی. حالا فلانی بدبخت تو 30 و چند سالگی مرده. نویسنده آثار باشکوهی هم هست، یا هنرمند بزرگی هم هست. برای چی مرده؟ آگاهانه به خودت سختی میدی؟ آگاهانه به خودم سختی بدم؟ بله، هر سختی به خودم بدم آگاهانه است. چون کلن هیچ دلیلی برای سختی دادن که وجود نداره. آدم دوست داره که به سمت راحتی بره، به رفاه بره. ولی اگر که به خودم سختی بدم، بله قطعا آگاهانه است. چه تأثیر روت میذاره اون وقت؟ قطعا سازنده است. قطعا سازنده است. یعنی سختی که مثلا نشستن خوندن یک کتاب، یا انجام دادن یک روتین ورزشی، یا انجام دادن یک روتین کاری، بلند شدن، همت کردن، انجام دادن کاری، این برای من سختی. از سختی بیشتر از اینام نه. چون من کلا دوست ندارم سختی بکشم. اصلا در زندگیم دنبال اینم که راحت باشم. هر چیزی که راحت تره سعی میکنم اونجوری انجامش بدم. مثلا چرا باید دنبال راه سخت باشم؟ مگه دیوانم این لیوانو بچرخونم از این ورم از پس یقم؟ چرا این کارو بکنم؟ راحتیشو دوست دارم. هیچ معنی دیگری هم نداره، مگر اینکه به هر حال اگر چیزی به نظرم سخت میاد، فکر بکنم که برام یک دستاوردی داره، قطعا اونو با آغوش باز میپذیرم و حتما انجامش میدم. رواقیگرا آگاهانه به خودشون سختی میدن برای اینکه قدر لحظهشون رو بهتر بدونن. صحبت که داشتیم کردی در مورد 400 سال پیش، 500 سال پیش و مقایسه میکردی با امکاناتی که داریم امروز، موقعیت زمانی و مکانی که امروز داریم، دائما داشتم به این فکر میکردم که
گاهی اوقات حتی لازمه آدم یک سختیایی به خودش بده. یه تمرینی دارن به اسم فکر کردن به وقایع ناگوار. میاد مثلا به تو میگه که چه میدونم ترس اینو داری که ماشینت خراب شه، پای پیاده بخوای راه بری، ماشین تو یه روز بذار کنار، پیاده راه برو، در آغوش بگیرون. دقیقاً. بله. نگرانی این که امشب غذا نداشته باشی، آقا چرا وایسی تا اتفاق بیفته تا تجربهش کنی؟ آگاهانه برو سمت این که یه شب، 2 شب، 10 شب غذایی وارد بدنت نکن. و این ناخواسته باعث میشه هم ما مقاومتمون میره بالاتر، هم کمکمون میکنه برای اینکه داری در مورد این حرف میزنی که میخوام باز دوباره، چون فکر میکنم فردا حالا 2 تا آدم میان میگن که اگه بلد بودی فلان کارو میکردی. ببین تو داری در مورد این حرف میزنی که بسیار حرف درستی هم هست که آقا اگر چیزی تو رو میترسونه در زندگیت بهش نگاه کن و در آغوشش بگیر، بپذیرش و باهاش روبرو شو و شاید تونستی ازش عبور بکنی. بله. ما همه آدم‌ها با اضطراب، ترس، دلهره گریبان گیرمون هست. کلماتش دیگه در واقع نسبتاً هر روز داره شنیده میشه و من از اون منظر ذهنی که بهتون گفتم من میتونم الان تحلیل بدم راجع بهش، چون یه فیلتری دارم که همه رو از اون عبور میدم. الان بهتون میگم ترس چیه، اضطراب چیه، دلهره چیه. ترس اینه که شما واکنش طبیعی بدنتونه به برای نجات دادن خودتون. شما زلزله بیاد الان بلرزه، من و شما و همه بچه‌هایی که اینجا نشستن توی چند ثانیه میتونیم بدویم به سمت در و بریم بیرون. الان نمیتونیم، چون وقتی که میترسی مردمک چشمت گشادتر میشه که بهتر ببینی، ضربان قلبت میره بالا که خون رسانی زودتر بشه، رفلکست سریعتر بشه، خون به مغزت برسه، تصمیم سریعتر بگیری، آدرنالین میاد پخش میشه تو بدنت که بتونی سریع رفلکس نشون بدی. این یک خاصیت مثبته، وگرنه احتمالاً مثل اون انیمیشنه بود، چی بود، همشون منقرض میشدن. صدای اون آقای بود با مزه، چه میدونم همشون مثلا میشستن و بعد مثلا هر اتفاقی هم میافتاد زلزله میشد، آتش سوزی میشد، همه شل نشسته بودن و همه بمی رفتیم. پس ترس یک واکنش کاملا طبیعی، یک هدیه است برای این که تو منقرض نشه نسلت و تو بتونی خودتو نجات بدی. مار میبینی، زلزله میاد، یه چیزی که تو رو میترسونه و تو سریع رفلکس نشون میدی با گشاد شدن مردمک چشم، آدرنالین، ضربان قلب بالا و فرار میکنی، خودتو نجات میدی. این درسته. اما اضطراب چیه؟ اضطراب اینه که تو فکر میکنی نکنه زلزله بیاد، نکنه هواپیما بیفته، نکنه از اون تو مار بیاد منو نیش بزنه، نکنه امروز برم بیرون تصادف کنم، نکنه اونجوری بشه اینجوری بشه. این چیزی که با نکنه میاد از ذهنت داره میاد، همون ذهنه که بیکار نشسته داره بازی میکنه، همون خره که داره واسه خوش میدوه، همون بچه قول خندون که داره شهر رو زیر پاش خراب میکنه. چی کار میکنه باهات؟ بهم بگو. تو رو مضطرب میکنه. تو با یه نکنه شروع میکنی، بعد رفلکس بدنی شبیه آدمی میشه که ترسیده. از چی ترسیدی؟ تو واقعا ترسو میشی. از خلاقیت اون خیاله. خدا حفظت کنه. تو از چیزی که وجود نداره ترسیدی. از مار و زلزله بترس، اما از نکنه که نباید بترسی. ولی خاصیت بدنیت میشه ضربان قلب. من نشستم اینجا ضربان قلبم رفت بالا، مضطربم. چی شده؟ چیزی نشده. مکانیزم خاصی براش میشناسی برای اینکه بتونی مقاومت کنی در برابرش؟ من فکر میکنم همون که گفتم، مراقبت کردن از ذهنتون. شما بایستی از ذهنتون مراقبت بکنید، ببینید خروجیتون چیه، ورودیتون چی بوده، نتیجهش چیه و این رو کنترل بکنید و میتونید. خدا زیباترین عضومون رو به ما داده که مغزمونه، نه چشم و دماغ و دهان و ابرو و فلانمون. مغز آدمی زاد زیباترین عضو بشه. باهاش فکر کن و درست ازش استفاده کن، نه اینکه هر چی بیاد تو، هر چی بره بیرون. باید بدونیم داریم چی کار میکنیم. بله این مراقبه پیش میاد که میگه من چرا ترسیدم؟ رادیکال فکر کن به خودت. چرا ترسیدم؟ آیا اگر من ذهنم الان ترسیده چیزی برای ترسیدن وجود داره یا نه من به دلم بد افتاد، نه من اصلا حس شیشمم خوبه. همیشه هم باور داریم که ما مرکز جهانیم، هر چی از ذهن ما عبور کنه درسته، هر چی من فکر میکنم پس درسته. اصلا خیلی از آدما فکر میکنن هر چی خودشون فکر میکنن درسته. چرا یه لحظه فکر نمیکنی که شاید تو درست نگی، شاید ذهن تو داره اشتباه فکر میکنه. هیچ وقت این نگاه دومو داری به خودت داشته باشی، بعدم نیست.
نه که هر روز بشینی خودتو قضاوت کنی بگی من بدم بقیه خوبن، ولی خب نگاه کن با خرد، با منطق، یک ترازوی درستی بذار. نمیدونی اون ترازو چیه، دنبالش بگرد، پیداش بکن. اون ترازو رو خردمندانه و عادلانه داشته باش که بگی آقا من کجاش ایستادم، من این ورم اون ورم، چپم راستم، کجای جهان ایستادم. نمیشه که هر بادی بیاد منو ببره، هر بارانی بیاد، سیلی بیاد منو ببره. قرار نیست ذهن من همه طرف منو بکشونه دنبال خودش و این عمر نازنین، این هدیه ارزشمند من تمام بشه. این فرصت دیگه. من اگر الان احساس نگرانی یا ترس یا اضطراب میکنم، دلیلش چیه؟ اگر با یه نکنه شروع شده در ذهنم، بهتره تمرین کنم بذارمش کنار، بهتره روبرو بشم باهاش، بهتره که مسلط بشم به خودم. شاید یه قهوه خوردم ضربان قلبمو برده بالا، برعکس این رفلکس در واقع بدنیم داره برهان خلف میره، مهندسی معکوس میکنه، میرسه به ذهنم، من فکر کنم من مضطربم، نه قهوه نخور قربونه. این معانی رو میشه تحلیل کرد از این زاویه دید که کجا ترسیدم واقعا، کجا اضطراب و دلهوره من در واقع دائمی شده، اضطراب من دائمی شده، من دلهوره دارم، دلم هوری ریخت پایین که چی شده الان، چی شده، چه اتفاقی افتاده، هیچی، من فکر کردم نکنه الان اونجوری بشه. بعد دیگه باید زنگ بزنم و تو اون آدم گوشی رو بر نداره، من همش فکر میکنم الان یه اتفاقی افتاده. نه، نشده. تو ذهنت داره باهات بازی میکنه، داره روز نازنینت رو با نگرانی طی میکنه. تو خوابم همینه، داره میکشتت این ور اون ور، تو بیداری هم همینه. این تویی که باید کنترلش بکنی. این کنترل کردنه لازمش اینه که تو تکلیفت با خود روشن باشه، بدونی چی میخوای، دنبال چی هستی. خب سیاوش 40 و چند ساله این رو میدونه، ولی یه جوونه 16 17 20 و چند ساله که هنوز اون تجربه زیسته به حدی نرسیده که بخواد مسیر خودش رو انتخاب کنه، رسالت خودش رو انتخاب کنه، نمیدونه. پس میشنوه. پس اگر که مسئول باشه نسبت به خودش، میشینه و میگه اگر احساس میکنم این آقا نشسته یک فضایی ایجاد کرده که داره با یه آدمی حرف میزنه، اگه اون حرف به دردم میخوره گوش بدم، بشنوم، دنبالش بکنم. بله که منم نمیدونستم، من 16 سالگیم نمیدونستم با چی کار کنم. بهترم میگم بعد که 40 و چند سالت بشه اینقدر میدونی با چی کار کنی نمیرسی انجامشون بدی، وقتت کم میاد. 1000 تا کاری که میدونی میخوای انجام بدی درسته و دیگه وقت نداری، باید انتخاب کنی توشون. این زندگیه، اینجوریه. بهتره که زودتر بدونی کی هستی، چی هستی، چی میخوای، رسالتت چیه، از خودت بپرسی، دست به دست نشی، ذهنت دست به دست نشه. ما بین تمام کسایی که دارن با ذهنتو بازی میکنن، یه لحظه بشین، سکوت کن، ببین تو ذهنت چی میگذره. یه لحظه صدای خواننده میاد، یه دقیقه بعد یه سری فکرا میاد و چی میاد و چی میاد و مسلط باش بهش. ببین که ذهنت داره این کارا رو میکنه باهات، ببین که ذهنت تو داره به این مسائل فکر میکنه، ببین که بازی ذهن تو اینه. متوجه میشی که بازی ذهن من اینه، اونم شگرد داره. ذهن تو هم یه شگردایی داره. ذهن تو اولا که تو جلوه، چون دسترسیش به خاطرات تو بیشتر از توه. به ناخودآگاه تو راحت‌تر دسترسی داره، تو نداری. اون میتونه بره تو ناخودآگاهت یه چیزی ورداره بیاره بذاره یه جایی که تو رو باهاش بترسونه و تو خودت اینقدی بهش مسلط نیستی، باید به خود کمک کنی بری یه جایی در بیاری که چرا اون موضوع تو رو ترسونده. میدونی؟ خب پس باید بشناسی، دستشو بخونی، ببینی که اون با تو چی کار میکنه. من صدای ذهن خودم رو شنیدم، به قهقهه وقتی منو به کشتن میداد. خوشحال بود، من نمیدونم چرا، تو منه ها. یه بار 3-4 شب بیدار بودم، ماکت درست میکردیم، دستم خوب بود تو ماکت ساختن، دانشجو معماری بودیم. چند روز بیدار بودم با دوستم، خیلی‌ام رکورد داشتیم شارت که میشدیم، مثلا چند روز مثلا شبانه روزی بیدار بودیم که مثلا اون پروژه رو برسونیم دیگه، با تمام وقتمون رو میذاشتیم اون ماکت رو، اون شیتا رو ببندیم. من یادم تایمی مثلا بیدار مونده بودم که اون ماکت رو تموم کنم. اون شب پشت فرمون ماشینم توی اتوبان داشتم رانندگی میکردم، 3 صبح بود، 2 صبح بود. میخواستم زودتر برسم خونه که بخوابم و چون چند روز نخوابیده بودم، هر لحظه خوابم میبرد و اون روز صدای ذهنم رو شنیدم میگفت ببین چقدر باحاله، تا چشاتو میذاری رو هم خوابت میبره. و من واقعا خوابم میبرد و داشتم 100 و چند تا تو اتوبان رانندگی میکردم. اصلا براش مهم نبود که وقتی بهم اینو میگی من واقعا خوابم میبره و ممکنه با سرعت زیادی تو اتوبان تصادف کنم بمیرم. میخندید.
براش مهم نیست، چون فاقد شعور، قدرت داره، تسلط داره، دسترسی داره ذهن شما. اما بهترین تصمیم برای شما رو اون نمیگیره. اون فقط یه موتوره که داره کار میکنه. اون داره بازی میکنه، مثل اون بچه قول، مثل اون خره که داره میدوه نمیدونه کجا. تو با افسار بزنی بهش بگی کجا میری، وگرنه این کارو باهات میکنه. من صداشو به گوش خودم شنیدم، یه صدای اتفاقا جذابی هم داشت، قاه هم میخندی، قهقهه خیلی سینمایی هم داشت و خیلی باحال بود. آره، ولی لامصب اصلا براش مهم نبود که داشت منو به کشتن میداد. من میمردم واقعا، منو میخوابون پشت فرمون. من میگم من سیلی میزدم تو صورت خودم محکم، به فیزیکم میزدم که برگردم. میگفتم نخواب داری رانندگی میکنی، باید برسی. حالا تو اتوبان مگه میتونستم بزنم کنار، مثلا یه رو مونده برسم، 20 دقیقه مونده برسم به خونم؟ میگم خب برسم، چیکار کنم؟ تو اتوبان بزنم بغل؟ بعد نمیشد که، باید میرسیدم دیگه. من تو موقعیت غلط قرار گرفته بودم، باید ماشینم میذاشتم تاکسی میگرفتم. حالا نمیدونم چی بود، 3 صبح بود، تاکسی نبود، ماشین داشتم میرفتم فقط خونه دوستم بخوابم، برم خونمون برسم بخوابم. و این اتفاق میافتاد و هر روزم هست. من هر روز اونم توی دنیای امروز که اصلا داریم بمبارون میشیم، داری بمباران میشی و با اطلاعات، بدونی دیتا، خاصا، وسوسه ها بی نهایت رحم نمیکنه. من و تو از نسلی هستیم که بچگیمون همچین چیزی نبود، خوشبختانه نبود، به هر حال نبود. خوشبختانه یا بدبختانه خیلی هم آپشن داره بهت میده، خیلی امتیاز بهت میده، خیلی تکنیک بهت میده، خیلی امکان بهت میده. یه دوربین عکاسی تو جیبته، دوربین فیلمبرداری تو جیبته، کامپوزر موزیک. چون باعث شده من بیشتر قدردان داشتنش باشم. من وقتی بچگی خودم دارم یادآوری میکنم، میبینم که برای دیدن یه فیلم، چه میدونم شنیدن یه آلبوم موسیقی باید چند سال منتظر میموندم. ولی امروز با اون آدمی که اون کله دنیا در لحظه میتونه پلی کنه، میتونم پلی کنم، بشنوم، ببینم، تجربه کنم، واقعا قدرشو بیشتر میدونم. حجم اطلاعاتی که تو میتونی از توش برداری زیاده، اما خب توش خوب و بد زیاد داره. تو همشو احتیاج نداری، باید بدونی که کدومشو میخوای. تو باید تصمیم بگیری، این زندگی توه، این فرصت توه، تو باید بدونی کدومشو برداری به خودت بدی، باقیش هم نباید بدی به خودت. همه این سوپرمارکت تو نباید هایپرمارکت رو بریزی تو معده خودت، داغونت میکنه. همشو که نباید بخری، همشو نباید بفرستی تو بدنت. اینم همینطور، اینم یه عالمه اطلاعات. من برای اینکه متن تکست اون موسیقیه رو از اون خواننده مورد علاقم داشته باشم، یادم یکی دستنویس بهم داده بود، یعنی حتی کتاب چاپیش نبود و با اونو با اشتیاق میخوندیم که مثلا بفهمیم آقا مثلا استریتس آف فیلادلفیا بروس اسپرینگستین چی داره میگه، اون کلمه چی بود. چون با نوار کاستی که میذاشتیم گوش میدادیم، الان تو شزم داری میزنی میاد، متنش میاد، ترجمهش میاد و خب میتونی خیلی سریع یاد بگیری، بیاموزی و فرصت خیلی خوبی برای آموختن داری. هر آنچه که میخوای در دسترست. بهترین اساتید دنیا، مستر کلاس های دنیا تو یوتیوب هست، میتونی سرچ بکنی بری اونا رو یاد بگیری. پس بایستی با یک تعهدی نسبت به خودت، اگر جوونی بگی من میخوام شف بشم، برم ببینم بهترین شفای دنیا، سوال بپرس از خودت، بهتریناش کیان، کجان، چی بلدن، فرقشون با بقیه چیه، من کجاشو بگیرم که خودم هم تو این موقعیت قرار بگیرم، چطوری به اون شبکه دسترسی پیدا بکنم، چطوری. کافیه 4 تا سوال درست از خودت بپرسی، چون نصف پاسخ هر سوالی در جواب هست. کافیه سوال درست پرسیده بشه که بعد به جواب درست برسی. پس اگه کسی جوان‌تره از ماها که در میانه زندگیمون هنوز حوصله داریم که حرف بزنیم، چون سن پیرتر حوصله شاید نداشته باشی با کسی حرف بزنی که خیلی ازت جوان‌تره، یا اینقدر فاصله گرفتی که زبونتو نمیفهمن، یا اونقدر جوان نیستیم که هنوز تجربه زیستمون کم باشه که ندونیم خودمون. من اگر یه جایی از زندگیم هستم که میانه زندگیه و هنوز اشتیاق دارم که به جوان‌تر خودم یه هینتی بدم که به دردش بخوره، پس جای خوبیه. اگر کسی دلش بخواد بشنوه، بهش میگم که ذهنت رو مدیریت کن، اجازه نده هر چیزی وارد ذهنت بشه، قدر زندگیت رو بدون. اینقدر آسون با این مفاهیم پراکنده که این زندگی دار که و همه چی فلان، اینقدر راحت این کلمات رو نشنو و به خودت نگو. از زوایای مختلف رادیکال بهش نگاه کن، به خودت بگو اگر این مولکول و اتم ها در شکل شعور ظاهر شدن بر کره زمین، رسالت من در این زندگی چیه؟ چی میخوام به جهان بدم؟ و
براش بجنگ و تلاش کن، به دستش بیار، برو بیرون، واقعا به دستش بیار، بسازش. میتونی. هزاران شانس هم وجود داره برات. اونی که نشسته بهت غیر از این بگه آیا دلسوزت هست یا نیست، آیا تو رو دوست داره یا نه، از تو چی میخواد؟ اونی که بهت میگه نه نیستی، اون که بهت میگه نه، من میگم هستی. آره خب، آره باید باشی، باید بری به جنگ حق تو از زندگی بگیری. برو خطا کن، هنوز جوانی، برو اشتباه کن، انقدر اشتباه کن که یاد بگیری. اشتباهاتو تکرار کن شجاعانه، دوباره تکرارش کن، دفعه دوم حتما یاد میگیری درستش چیه. نترس، تو فرصتش رو داری هنوز. این لحظه‌های نازنینت رو بدون که بزرگترین سرمایه زندگیت هستن. و راه هم اینه که در واقع ذهنتون رو بهش نگاه کنین. از این منظر به موضوع خلاقیت نگاه کردم، ننشستم تشویق بکنم که بگم به به خلاقیت راهاش ایناست، تکنیکاش ایناست، چون درس دادم خلاقیت چیز خوبیه، احتیاجش داری. هر کاره که هستی احتیاج به خلاقیت داری که بتونی با نوآوری خودت رو از میانه جدا بکنی و بعدم هزینه باید بدی براش. هزینه‌ش هم گاهی اوقات اینه که فهمیده نشی، ولی اگه به اندازه استفادهش کنی، یه قدم از بقیه جلو باشی، اتفاقا خیلی هم میتونی پیش بری. اگه راه خلاقانه پیدا کردی، از قدم سومت نشون نده یک قدم از بقیه جلو باش، چون اگه 6 قدم از بقیه جلو بیفتی طول میکشه بفهمنت، اوور کوالیفاید میشی. یه قدم جلو باش، خیلی هم خوبه، ولی قبل از اون بدون که ذهنتو خودش خلاقانه داره هر لحظه با تو بازی میکنه، در خواب و بیداریت. تو میگی ترس و اضطراب و دلهره، من میگم اینا همه گیفتن. تو بگی درد، من میگم رادیکال بهش نگاه کن، دردم گیفته. درد، اگر درد نمیکشیدی یه شب میخوابیدی پاتو میذاشتی دمش رو مینه که لذتشو ببری، صبح پا میشدی میدیدی پات سوخته و دیگه نمیتونی باشون راه بری، اصلا خونه آتیش گرفته و تو دردی نکشیدی. درد فقط آلارم اینه که بفهمی کجای بدنت باید بری یه چیزی رو درست کنی. چقدر جالبه، یه جا که درد میگیری میری توش میبینی یه مشکلی داره، یعنی همه جای بدنت سنسور گذاشتن که تو درد رو بفهمی و بری اونجا رو درست بکنی. اون که تو رو ساخته نمیخواسته نسلت منقرض شه، میخواسته تو ادامه پیدا کنی، میخواد تو زنده بمونی. برای تو مکانیزم درد رو طراحی کرده، سنسور بهت پیام بده بری اونجا رو درست کنی که ادامه پیدا کنی. اون تو رو خواسته، چرا خودتو نخوای؟ اون تو رو میخواد بیشتر از پدر، مادر، جامعه، دوست، معشوق. هر کی تو رو نخواسته، یکی تو رو خواسته، بهت فرصت زندگی داده. فکر نمی‌کنی نشسته نگاه میکنه ببینی چی کار میکنی با فرصته؟ خودت فکر نمی‌کنی این شانس زنده بودنت بر کره زمین، شنیدن، فهمیدن مفاهیم و کلمات، داشتن یک مغز تحلیلگر برای برداشت کردن ازش چه گیفتیه؟ و این که تو با این مغز چی کار میکنی؟ با این عضو زیبای وجودت چی کار میکنی؟ چی بهش خوراک میدی؟ چی ازش بر میداری؟ قرار نیست هر کی بیاد تو رو همینجوری تو این باد طوفان خودش بازیت بده، به چرخونت تو هوا. هر کی هر حرفی میزنه که تو رو وادار به نشستن میکنه، حتی ذهن خودت اگر تو رو مینشونه، اون تو نیستی. خیلی جذاب گفتی، مرسی واقعا. ما از هر زاویه‌ای ورود کردیم، باز رسیدیم به این نکته که آگاهانه خوراکی که داریم به خودمون میدیم رو خوراک خلاقه، حالا ما اسمش گذاشتیم رژیم خلاقه، خوراک تجربیات، خوراک خواسته ها، هر چیزی رو که میخوایم وارد ذهنمون کنیم، مدیریت کنیم و بعد وقتی که وارد ناخودآگاهمون شد باز هم ناخودآگاهمون رو سعی کنیم کنترل کنیم و مهمتر از هر چیزی غر نزنیم، ببینیم کجا قرار گرفتیم، چی هستیم، روشن بشیم با سوال کردن، چه خواسته هایی داریم، چه اهدافی داریم، چه رسالتی رو توی زندگی دنبال میکنیم و بعد بریم سمت زندگی کردن، تجربه کردن، خلق کردن. من فکر میکنم اگر بخوایم جمع‌بندی کنیم، مهمترین چیزی که توی این گفتگو با هم داشتیم این بود که حواسمون به خودمون، به دنیای اطرافمون، به داده هایی که داریم وارد خودمون میکنیم باشه. عالی، همین درسته. و یه مثال میزنم برای جمع‌بندی این صحبت. نسبت به اون سرفصلی که در واقع تعریف کردم، نگاهی که
به خودت داری، برداشتی که به خودت داری، برداشتی که از خودت داری و اینکه چقدر میتونی باور بکنی که اون چیزی که تو فکر میکنی هستی تو هستی و من بهت میگم تو نیستی. تو هر چی فکر میکنی نیستی. آنچه که در ذهن تو در جریان الزاماً تو نیستی و اگر این حرف منو باور بکنی شروع میکنی به مراقبت کردن از ذهنت و کنترل کردنش، مقاومت. البته ببخشید کنترل کلمه خوبی نیست، چون شما هرگز نمیتونید ذهنتون رو کنترل کنید، هرگز نمیتونید صداش رو خفه کنید، هرگز نمیتونید بکشیدش. فقط میتونید نسبت بهش شناخت پیدا بکنید، میتونید نسبت بهش معرفت پیدا بکنید. شما میتونید آگاه بشید، شما میتونید مراقبت کنید ازش، ببینیدش، دستشو بخونید، بهش لبخند بزنید، بگید نه من توی اتوبان نمیمیرم، ساکت باش، 2 تا چک به گوش خودم میزنم، بیدار میمونم. دمت گرم، خیلی باحالی، یعنی اینقدر باحالی که حاضری منو به کشتن بدی. باشه، چون نمیتونی صداش رو ببندی، نمیتونید اون رو در واقع چنان کنترل بکنید که همه ذهن شما بشه شما، ولی میتونید بهش نگاه داشته باشید و مراقبتش کنید، چون شما چیزی بیشتر از ذهنتون هستین. یک ببر که تو سیرک با 4 تن وزن میره تو حلقه آتیش میپره، اینقدر مضحک میره، رو توپ راه میره. مضحک از این جهت که کسی داره کنترلش میکنه که اگه یه پنجه ببره بهش بکشه نابود میشه. اگه یه لیس بهش بزنه نصف پوست تنشو برده. توی ببر 4 تنی هستی، چرا مثل بچه گربه با خودت رفتار میکنی؟ مگه این صدای که مثلا این یارو میزنه چقدر ترسناکه؟ کجای ذهنت نشسته که داره کنترلت میکنه؟ اونی که میخواد کنترلت بکنه و ذهن خود توه که داره این کارو باهات میکنه. بهت میگه توی بچه گربه ضعیفی، فقط به خاطر اینکه وقتی بچه گربه ضعیف بودی، حتی توی ببر گنده یه وقتی موجود آسیب پذیر کوچولو بودی و اون موقع با اون صدای شلاق ترسوندنت و با اون چوبه که تو دستشون گرفتن و یادت میره که یه نگاهی تو آینه و خودت بندازی و بگی رفیق من 4 تونم، یه پنجه بکشم تو تموم میشی. چرا من مسخر تو شدم که بیام روی این توپ راه برم که تو سرگرم میشی؟ من هرگز این کارو نمیکنم، من نمیپذیرم این رو. باید بدونی که خیلی وقتا ذهنت این زنجیر رو به پات بسته. میدونی یه فیل باز چند تونی رو چجوری کنترل میکنن؟ وقتی بچه است یه حلقه فلزی دور پاش میندازن، با یه زنجیر میخ میکنن به زمین و فیله هر چقدر تلاش بکنه نمیتونه بره. ولی وقتی بزرگ میشه هیچ میخی، هیچ زنجیری نمیتونه این فیله رو نگه داره. اون فیله اینقدر زورش زیاد میشه که به هر چی پاشو میخ بکنن بکشه اون خونه رو خراب میکنه. اگه زنجیرشو ببندن به خونهشون خراب میشه. چیکار میکنن؟ فقط یه حلقه میندازن دور پاش. فیل باور میکنه که دیگه نمیتونه بره، تو همون محدوده میمونه. باید بدونی خیلی وقتا بندایی که در ذهنت هست مثل همون حلقه، مثل اون صدای شلاق است. تو دیگه بزرگ شدی، تو دیگه میتونی. تو که داری این حرفا رو میشنوی، گوش میدی، توی پادکست گوش میدی، تو هر جایی، یوتیوب یا هر جایی نشستی داری منو میبینی یا صدامو میشنوی، پس حتما اینقدری بزرگ شدی، بالغ شدی که بفهمی اینایی که دارم میگم یعنی چی. اگه یه زمان یه کاری باهات کردن و ذهنت رو کنترل کردن، الان دیگه خودت باش. ایستی یه دقیقه تو آینه نگاه کن، ببین تو کی هستی و چی میخوای از جهان و قرار چه اثری درش بذاری و رسالتت رو انتخاب کن، براش بجنگ، به دستش بیار. موفق باشی. این صحبت میکنی آدم سیر نمیشه. مرسی ازت. مرسی از تو. برای اینکه تمام کنیم من یه سوال داشتم. اگه قرار باشه این داده های این گفتگو رو به کسی تقدیم کنی، اصلا به کسی تقدیم میکنی؟ آره. به کی تقدیمشون میکنی؟ به نسل جوانتری که این صدا رو میشنون. خب من یه پسر دارم که کوچولوه و فکر میکنم پسرم در نگاه اول میتونه در واقع اون انتخاب باشه و بعد فکر میکنم پسر من با پسر تو، با دختر او، با تو پسری که الان 70 سالت شده و یه وقتی پسری کسی بود، هیچ فرقی نمیکنه. پس هر کسی که صدام رو میشنوه و هر کسی که این به جان و روحش در واقع رسوخ کرده صاحب این هدیه است. مرسی ازت. قربان تو. خیلی لطف کردی. مرسی از تو. مرسی از دعوتت. دمت گرم که تا آخر این گفتگو همراهمون بودی. همونطور که معلومه این یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن.
پس برای اینکه با همین فرمون پر انرژی ادامه بدیم، ازت میخوام که ما رو توی همه پلتفرم‌های دیگه‌مون هم دنبال کنی. تا کورنر بعدی حسابی مراقب خودت باش.